سلام، با اشاق علوم غریبه یا هستم. علم تعبیر خواب یک سری نمادها داره. هجویات ناخودآگاه رو باید از سمبول‌های چشم سومی بتونی جدا بکنی. کسی معبر خوبیه که بتونه این دوتا رو جدا بکنه، چون ناخودآگاه به عنوان یک ورژن دقیقاً کپی خودت و بسیار هوشمند اونجا داره در خواب کارگردانی میکنه برای تو و خیلی از وقایع روز رو برای تو میاره، خیلی از افرادی که میشناسی رو میاره و خیلی جریانات رو بینشون برقرار میکنه. چه جریاناتی؟ جریاناتی که شاید در دنیای مشابه میخواد برای تو هنوز پیش نیامده، ولی میخواد تو رو در یک سناریوی خاص قرار بده تا آمادت بکنه که در آینده مثلا اگر یکی خواست باهات دعوا بکنه، اگه یکی خواست باهات سردی بکنه، اگه یکی خواست بهت خیانت بکنه، تو مشابهشو در خواب دیدی و یک دور ریسپانس دادی به اون عمل و الان آماده‌ای که اگر در آینده فلان اتفاق افتاد، ناخودآگاه داره یک مکانیزم دفاعی در اختیارت میذاره. یک بار این سناریو رو تو بازی کردی و میدونی چه ریسپانسی بهترین ریسپانسه، یا از یه راهی رفتی جواب گرفتی، میدونی آسیب خوردی، دیگه اون راهو نمیخوای بری. حالا اینجا چشم سوم میاد که با سمبول‌های خودش یه اتفاقی رو میگه که واقعا در آینده قراره بیفته و تو بخوای نخوای همین مسیر پیش میاد. این دوتا رو باید از هم عوض کنی. چشم سوم با نمادهایی در مورد آینده حرف میزنه که یکی از همین نمادها مثلا غذاه، یکی از این نمادها کفشه، یکی از این نمادها صعود کردن یا سقوط کردنه، بالا رفتن از یک جایی، مثل بالا رفتن از پله، بالا رفتن از کوه، بالا رفتن از یک شیب. این یعنی پیشرفت، در مسیر خوبی قرار گرفتن. و پایین اومدن از همه چی، پایین اومدن از آسانسور، پایین اومدن از یه شیب یعنی سقوط، یعنی پس رفت. یا کفش یعنی روابط، کفش جدید، کفش رنگی، کفش‌های قشنگ یا کفش‌های کهنه و کفش‌های زشت، روابط خوب، روابط بد، اتفاقات احساسی جدیدی که داره میفته تو زندگی. یا غذا که پوله، یا ماهی که شانس و پولهای خاصه الیویت میکنه، یک پول معمولی نیست، یه پول ماجیکاله، یه پول پر انرژیه و بسته به خاص بودن این فضا، عجیب بودن اون سمبل داره این میاد بالاتر. ماهی پوله و هر چقدر که این ماهی عجیب غریب تر به نظر برسه، اگه ماهی توی ظرف معمولی باشه، اصلا توی یه ماهی فروشی باشه، یه ماهی بچه‌کی باشه، یا اینها پولهاییه که انرژی بد داره، یا پولهاییه که کوچیکه، یا پولهاییه که به هر حال جون کندی براش بهش رسیدی و اذیت. خیلی از خوابها نشانه اتفاقاتیه که خیلی اخیر قراره بیفته، ولی متوجه میشی در علم رویا چقدر اخیره. یعنی مثلا الان میبینی این خوابو این تاریخ دیدم، تو ژورنالم مینویسم مثلا تاریخ 27 این خواب رو دیدم، بعد میبینم مثلا تاریخ اول عملی شد و تعبیر شد به نوعی. میفهمم که خوابهام داره تو 3 روز آینده پیشگویی میکنه برام، یا میبینم 2 هفته بعدش اتفاق افتاد، میفهمم 2 هفته آینده رو داره پیش بینی میکنه. و بعد هر چی جلوتر میری خوابها سمبولیک‌تر میشه و پیچیده‌تر میشه. بچه‌ام توصیه میکنم زمانی که دارن تعبیر خواب کار میکنن اگر یادشون بمونه و سمبول‌ها رو ببینن، مهم نیست معبرین شرقی یا غربی در مورد سمبول‌ها نوشتن که مثلا فرش سمبل چیه، مثلا تخت خواب یا خانه. وقتی خونه خودمون رو تو خواب میبینیم و میدونیم اینجا خونه ماست و فکر میکنیم این خونه الان خرابه شده یا خیلی کوچیک شده یا خیلی بزرگ شده، اصلا تبدیل به یه باغ بزرگ، یه عمارت بزرگ شده، این یعنی پیشرفت در زندگی و دست ما در شرایط داره باز میشه، در امکانات داره باز میشه، یا بسته شدن و جمع شدن زندگی و تنگتر شدن در روزهای آینده و فشاری که داره به ما میاد. یه ذره که با سمبول‌های خواب کار بکنی، یعنی یه دایره المعارف مثل نرم افزار، یه کتاب تعبیر خواب کنارت باشه،
کاملا متوجه میشی کدوم نماد، چون زیاد شروع کنی خوندنشون، مثلا متوجه میشی این نمادایی که بهت گفتم یه چیز معمولی نیست، هر وقت دیدمش یه علامته، یه چیزیه که داره به من یه چیزی رو میگه. و اون وقت متوجه میشی فرق بین ناخودآگاه در خواب با چشم سوم چیه، پیام هایی که هر دو داره میده چه فرقی داره و کدومشون واقعا پیام چشم سومیه. و بعد اون پیام رو تحلیل میکنی و خیلی راحت اطلاعات رو از آینده خودت یا از پشت پرده ها وقتی چشم سوم میخواد بهت بگه، یا در علم رویا خیلی اتفاقات متنوع میفته. موکلین باهات حرف میزنن، قرارهایی با موکلین میذاری، یا خیلی موجودات در علم رویا هستن که میبینیشون و جایی برای ارتباط برقرار کردن باشون. بعضیا از کوچکترین این مسئله استفاده میکنن، دی دریمینگ. بعضیها پیچیده تر میکنن و اصلا کار دارن در علم رویا و میره که با اون موجود خاص ارتباط بگیره و نمیره که فقط بازی کنه اونجا، دی دریم کنه. حالا بیشتر میرسیم در موردشون توضیح میدیم. مهم شناختن، آشنا شدن با این سمبل هاست. هرچی بیشتر سمبل ها رو بشناسی بیشتر میدونی که چیزی که دیدم سمبل بود یا سناریوی ناخودآگاه. شاگردی دارم که بحث خواب رو تو ایران راه انداخت، فوق لیسانس روانشناسی میخوند، یه خانمی بود بسیار بچه نخبه، اومد همه کار رو با یه گروه تلگرامی شروع کرد که خوابتو برای من تعریف کن. اینقدر این قضیه پیچیده شد و پیشرفت کرد. اول فقط خوابها رو تعبیر میکرد برای همه، بعد یه ژورنال درست کرد که اتفاقاتی که داره میفته بر مبنای زمان، کی این شخص این خواب رو دیده، چه تفسیری ما روی این خواب کردیم و کی این تفسیر اتفاق افتاده و یک تایم فریم برای همه درست کرد. قرص خواب میخورد، روزی 12 ساعت تا 14 ساعت میخوابید برای اینکه در رلم رویا زندگی میکرد. یه دوره‌هایی به من میگفت رلم رویا دیگه برام واقعی تره از بیداری، تایمم رو تو روز فقط میگذرونم که بتونم بخوابم و برگردم. تجاربی که اونجا دیده بود و اتفاقاتی که براش افتاده بود یه چراغی شد برای خود من، برای خیلی از شاگردای من که واقعا من دستش رو بوسید. نه تنها این مورد، این شاگرد، خیلی دیگه از شاگردای من سکریفایس هایی کردن تو زندگیشون که الان من میتونم با همه شاگردام شیر کنم. و در مورد تعبیر خواب واقعا ما به چیزهایی رسیدیم که از زمان یونگ به بعد کسی روش کار نکرده، اصلا کسی وقت نذاشته انقدر روش سمبل های خواب، ولی ما روش کار کردیم و ما به خیلی چیزهای جدیدی رسیدیم.